در اوهایو یک تصادف ماشین اتفاق میافته و یه ستاره ژیمناستیک زخمی میشه. منتقلش میکنن به بیمارستان. شرایطش توی بیمارستان خوب بود تا اینکه ناگهانی یه روز جونش رو از دست میده. چند روز بعد یک کهنه سربازی که در جریان جنگ جانباز هم شده بود و الان درگیر سرطان خوشخیم بود، به صورت ناگهانی جونش رو توی اون بیمارستان از دست میده و مرگ‌های یهویی دیگه‌ای که به نظر طبیعی میرسیدن اما در واقع اینطور نبودن، وگرنه این پرونده ها امروز راهی چنل ما نمی‌شدن. وقتتون بخیر. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده های جنایی رو براتون تعریف میکنم. اگر محتوای جنایی رو دوست دارید دعوتتون میکنم به زدن دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو هم روشن کنید تا از ویدیوها داغ مطلع شید. بریم سراغ کیس امروز. در اینترو گفتیم که یک خانومی با ماشین تصادف میکنه و منتقلش میکنن به بیمارستان. اسم این خانم سینتیا ان مگی بود، یک دانشجوی 19 ساله و بعد از اینکه یه ماشین میزنه بهش منتقل میشه به بیمارستان. وضعیتش اونقدر وخیم نبود که مستقیم مثلا بره کما، اما به مراقبت‌های اضطراری هم نیاز داشت. مربی ژیمناستیکش هم میاد بیمارستان چون با سینتیا صمیمی بود و چندین ساعت در طول هفته با هم تمرین میکردن. مربیش یه خانومی بود به نام بابی. بابی میگه سینتیا داشت با دوست پسرش توی یه محوطه دوچرخه سواری میکرد تا اینکه یه ماشین میزنه بهش، دست و پا و لگن سینتیا میشکنه و به سرش هم ضربه میخوره. خب گفتیم سینتیا 19 ساله بود دیگه، یعنی خیلی جوان بود. ژیمناستیکار حرفه‌ای بود و یک بدن جوان و ورزشکار به هر حال در مواقع ضروری و تصادف میتونه قوی‌تر عمل کنه چون بدن به خاطر ورزش‌ها عادت کرده به آسیب. از نظر سلامت هم تا قبل از این تصادف در سلامت کامل به سر می‌برد و هیچ مشکل قلبی، تنفسی و غیره نداشت. درسته که سینتیا خیلی فیزیکی آسیب دیده بود، اما وقتی یکی از دوستاش آنا میره ملاقاتش میگه که سینتیا پر از شور و شوق به زندگی بود، پر از امید بود و من داشتم میدیدم که خیلی رو به بهبود هم داره میره. آنا میگفت سینتیا میگفت میخندید، حتی در رابطه با تصادفش جوک میساخت و خیلی شرایط روحیش خوب بود، حتی شرایط فیزیکیش هم رو به بهبود بود. ما مطمئن بودیم بعد از مرخص شدن از بیمارستان مجدد میتونه به زندگی عادیش برگرده. سینتیا بسیار راجع به ورزشی که میکرد جدی و موفق بود. مربیش میگه تا به حال ندیده بودم یکی اینجوری ورزش رو جدی بگیره. پر از شور و شوق برای ادامه زندگی بود، جوری که از توی همون بیمارستان داشت برنامه روزهای بعد از مرخصیش رو میریخت. بسیار هم دختر جنگجویی بود و عادت نداشت توی مشکلات زندگیش گیر کنه. مهم نبود چه چیزی مانعش شده، میزدش کنار و به راهش ادامه میداد. برای همین همه مطمئن بودن که سینتیا با حال خوب از بیمارستان میاد بیرون. داشتن روحیه قوی بسیار توی بهبود فیزیکی کمک میکنه. اما ناگهان سینتیا بر اثر ایست قلبی از دنیا میره. انقدر این ایست قلبی سینتیا عجیب بود که حتی پرستارها هم گیج شده بودن. خانواده و دوستاش باور نمی‌کردن، فکر می‌کردن یه نوع شوخیه. سینتیا بسیار جوانتر و هلتی‌تر از اونی بود که به خاطر چند تا شکستگی ایست قلبی براش اتفاق بیفته. توی بیمارستان همه چیز رو بررسی میکنن، مثل داروهایی که خورده بود، ساعاتی که پرستارها شیفت بودن، وضعیت و نمودار سلامتیش همشون نرمال بودن. حتی پزشک معالج سینتیا یه آقای دکتری بود مایکل نامی. اون هم یک پزشک بسیار ماهر و عالی بود. میتونم بگم ستاره اون بیمارستان بود و خیلی از بیمارها از خداشون بود که این پزشک بیاد بالای سر ما، چون میدونستن که خیلی پزشک معروفیه، خیلی کار بلده و یه جورایی دعوا میکردن سر اینکه این آدم بیاد ما رو ویزیت کنه یا پرونده پزشکی ما رو دستش بگیره. مایکل انقدر پزشک معروفی بود که از نقاط مختلف
در کشور یا حتی کشورهای دیگه می اومدن تا فقط بتونن چند ساعت جراحی‌های مغزش رو تماشا کنن و چیز جدیدی یاد بگیرن. ولی خب مرگ طبیعی برای هر کسی میتونه اتفاق بیفته. درسته نادر برای اشخاصی که جوونن در سلامت کامل جسمی به سر میبرن، اما اونجوری هم نیست که ناممکن باشه. میگن سینتیا ایست قلبی کرده، به مرگ طبیعی از دنیا رفته و پرونده پزشکیش بسته میشه. 3 هفته از مرگ سینتیا میگذره و یک مرگ دیگه توی این بیمارستان اتفاق میافته. این یکی مرگ هم ناگهانی بود و باعث تعجب نیروی پزشکی و کارکنها میشه. رینا کوپر 69 ساله جراحی کمر داشت و تازه جراحیش تموم شده بود و از ریکاوری در اومده بود. رینا وقتی چشماشو باز میکنه میبینه مایکل بالای سرشه و شروع میکنه دسته تختش رو محکم تکون دادن، اما مایکل توجهی نمیکنه و از اتاقش میره بیرون. رینا نمیتونست توی اون لحظه صحبت کنه یا فریاد بزنه، چون هم ماسک اکسیژن روی صورتش بود، همین که سنش بالا بود و تازه از جراحی اومده بود بیرون. فردا صبحش یک پرستار قرار بود بره به رینا سر بزنه. وارد اتاقش میشه، با روی خوش خنده به رینا صبح بخیر میگه و میبینه که رینا وحشت کرده، ترسیده، یه حالتیه که انگار یه اتفاق خیلی بدی افتاده یا یه چیز وحشتناکی میدونه. بهش میگه حالت خوبه؟ و رینا با سر اشاره میکنه که نه. خب نمیتونه صحبت کنه، برای همین با دستش نشون میده که یه چیزی بیاره، یه کاغذ و خودکاری که من بنویسم. پرستار با تعجب میگرده، کاغذ و خودکار پیدا میکنه، میده دست رینا و میبینه که رینا روی اون کاغذ مینویسه دیشب یه مردی وارد اتاقم شد و یه چیزی به من تزریق کرد. پرستار خیلی از این نوشته تعجب میکنه. نوشته رو برمیداره میبره به بقیه پرستارهای دیگه نشون میده و اونا هم تعجب میکنن. شروع میکنن با هم صحبت کردن که یعنی چی یه مردی اومد توی اتاق من؟ امکان نداره اشخاص غریبه بتونن وارد این بیمارستان شن. بیمارستان یه حالتی بود که سکیوریتی بسیار بالا و قوی داشت. به علاوه اینکه اصلا اون ساعت ملاقات نبود که خب بگیم حالا شاید یکی از ملاقات کننده ها توی بخشای دیگه وارد اتاق رینا شدن و یه کاری کردن. ساعتی بودش که فقط و فقط استافی که شیفت بودن داشتن کار میکردن و باز هم تکرار میکنم سکیوریتی بیمارستان بسیار بالا بود. هر کسی اجازه ورود و خروج رو نداشت از اون بیمارستان. و اینجا بود که یهو همشون یک اسم، یک شخصیت میاد توی ذهنشون. دکتر مایکل سوانگو. میبینن وقتایی که مایکل شیفته توی بیمارستان مرگای یهویی هم اتفاق میافته. اما این نظریه براشون خیلی وحشتناک بود. همونطوری که گفتم مایکل یکی از بهترین دکترهای اون بیمارستان بود. اما بیمار داشت میگفت که این مرد غریبه یه چیزی بهش تزریق کرده. وظیفه تزریق به عهده پزشک‌ها نبود و به عهده پرستارها بود. به سرعت این موضوع رو به ارشدشون گزارش میدن. پرستارا واقعا وحشت کرده بودن وقتی به این فکر میکردن که ممکنه مایکل از قصد 2 بیمار رو کشته باشه. میرم پیش مدیریت بیمارستان، اما متاسفانه مدیریت حرفشون رو باور نمیکنه. میگه مدرکتون کو؟ شما دارید به یک پزشک فوق حرفه‌ای تهمت میزنید. مدیریت بیمارستان اصلاً نمیتونست باور کنه یک پزشکی توی جایگاه مایکل بخواد کوچکترین آسیبی به بیمارهاش بزنه. برای همین به پرستارها میگه هر موقع مدرک داشتید بیاید سراغ من. در غیر این صورت دیگه راجع به این موضوع با من صحبت نکنید. پرستارا ناامید از اتاق مدیریت میرن بیرون، اما مدیریت مایکل رو صدا میکنه که یک گپ کوچیکی باهاش بزنه. بهش میگن میشه لیست داروهایی که این چند روز اخیر استفاده کردی رو به ما نشون بدی؟ یه سری شک وجود داره در رابطه با مرگ بعضی از بیمارها. این رو هم من بگم رینا از دنیا میره چندین ساعت بعد از اون نوشتش. مایکل همین کار رو میکنه، میگه آره چرا که نه، لیست پزشکی رو میاره، لیست داروها رو، و نشون میده که خب من این داروها رو توی این چند روز گذشته استفاده کردم و هیچ چیز مشکوکی هم توی اون داروها نبود. تمام اون داروها هم همه برای یه سری از مریضها استفاده شده بود. مدیریت بیمارستان هم اینجوری بود که من واقعا عذرخواهی میکنم، ما دیگه مجبور بودیم این چیزا رو چک کنیم و میتونی بری از اتاق بیرون به کارت برسی. میدونید یه چک کردن کاملا کیشمیشی بود، به درد خودشون میخورد، چون ما میدونیم به عنوان یک
پزشک، اونم پزشک بسیار معروف توی یک بیمارستان، شما خیلی راحت میتونی بری دزدی کنی، یه سری قرصا و یه سری داروها رو، چیزهای تزریقی رو برای خودت برداری بدون اینکه اصلا توی اون لیست ذکر کنی. بله درسته، به عنوان پزشک وظیفته که دونه دونه داروهایی که برمیداری رو ذکر کنی، بنویسی کتبی، اما بعضی‌ها میتونن نکنن این کارو. درسته مدیریت بیمارستان حرف پرستارها رو اصلا جدی نگرفت، اما پرستارها و بقیه دکترها اصلا از کار کردن کنار مایکل خوشحال نبودن و انقدر فشار میارن روی بیمارستان، روی مدیریت، که بابا 2 تا از مریضای این آدم مشکوک مردن، ما خوشمون نمیاد این آدم کنار ما کار کنه، تا اینکه بیمارستان قرارداد مایکل رو وقتی تموم میشه تمدید نمیکنه. مایکل از اون بیمارستان میاد بیرون، ولی در حالی که 2 تا از مریضاش ناگهانی مردن هنوز جواز پزشکی داره و این به این معناست که هر جا دلش بخواد میتونه مجدد شروع به کار کنه. مجدد هم میره سراغ کار جدید، اما نه به عنوان دکتر، بلکه به عنوان تکنیشن فوریت‌های پزشکی. خب این تغییر خیلی عجیبه. این شغل حالتی بود که انگار 10 قدم رفته عقب‌تر از اون تخصصی که الان داره. اما به سرعت میتونه با همکارهاش ارتباط صمیمی و قوی برقرار کنه. دلیل این به سرعت تو دل رفتنش هم فقط بک‌گراندی بود که از خودش ساخته بود و ما هم بریم تا کمی مایکل رو بیشتر بررسی کنیم. مایکل متولد 1954 در واشنگتن بود. فرزند وسط بود. پدرش یک افسر حرفه‌ای ارتش ایالات متحده بود که در جنگ ویتنام خدمت کرد، اما بعد از جنگ به شدت درگیر الکل میشه. پدرش که اسمش جان بود افسرده میشه و در نتیجه این افسردگی از همسرش یعنی مادر جان جدا میشن، طلاق میگیرن. مایکل که بزرگ شد کمتر پدرش رو دید و در نتیجه به مادرش نزدیکتر بود. دوران درسش نرمال بود، حتی میشه گفت خیلی خوب بود. سال 72 یکی از عضوهای قوی کاتولیک حساب میشد توی مدرسهشون و همینطور در طی دبیرستانش خیلی زیاد توی گروه‌های موسیقی شرکت کرده بود. میشه گفت واقعا هم همه دوستش داشتن. میدونید از این بچه محبوبای مدرسه بود، از این پسر دوست داشتنیایی بود که دخترها همه واسش قش و زف میکردن و راجبش خیال بافی میکردن، دوست داشتن باهاش دوست شن، ولی مایکل دماغشو میکرد اون ور روشو میکرد میرفت. بعد از اینکه درسش تموم میشه مستقیم میره سپاه تفنگداران دریایی خدمت میکنه. سال 1980 ترخیص افتخاری میگیره و در طول خدمتش هیچ اقدامی خارج از کشور نمیکنه، یعنی اصلا مأموریت هایی که خارج از کشور بخوان بفرستنش نمیره. اما خب از اونجایی که آموزش های خیلی سفت و سختی میدادن توی همون دوران خدمتش، باعث شد که از همون ابتدا ورزش بخشی از زندگیش بشه و اندام و بدن خیلی خوبی داشته باشه. واقعا هم این ورزش رو توی زندگیش نگه میداره. زمانی که درس نمیخوند بیشتر مواقع میرفت بدوه یا یه سری تمرینات ورزشی توی مثلا محوطه دانشگاه انجام میداد. حتی یه کار خیلی عجیب دیگه میکرد که برای من خیلی عجیب بود، برای اطرافیانش هم خیلی عجیب بود. وقتایی که توی دانشگاه مثلا یه کاری میکرد که استادش ممکن بود خوشش نیاد دعواش کنه یا رفتاری از خودش نشون بده که به هر دلیلی کسی خوشش نیاد، شروع میکرد شنا رفتن. خودش رو تنبیه میکرد و این یه جورایی جوک شده بود بین اطرافیانش که این آدم خود تنبیه کنه واسه خودش. نمیدونم معادل فارسیش میشه، یه همچین کاری واسه خودش میکنه. خودش رو تنبیه میکنه بدون اینکه ما ازش بخوایم. میدونید یه حالتی که انگار توی اون دوران خدمت کردن به آرمی و اینا هنوز مونده بود، چون تو آرمی اینطوریه دیگه، شما کوچکترین اشتباهی بکنی و به 30 تا دراز نشست میدن، چه میدونم به 50 تا شنا میدن و این روش مونده بود. تو دانشگاه هم اگه اشتباهی میکرد خودش یهو مثلا وسط کلاس شروع میکرد شنا رفتن، در حالی که همه کنار هم وایساده بودن و داشتن راجع به بحثی صحبت میکردن، یهو رو زمین شروع میکرد شنا رفتن. یه ذره فریکه دیگه. به هر حال باز برگردیم به دوران دانشگاهش. انقدر درسش خوب بود که یک بار جایزه انجمن شیمی آمریکا رو دریافت میکنه. بعد از اینکه از دانشگاه فارغ التحصیل میشه تصمیم میگیره به دانشکده پزشکی بپیونده و حرفه پزشکی رو جلو ببره. خب حالا راحت‌تر میتونید درک کنید که چرا انقدر زود تونست توی شغل جدیدش با همکاراش ارتباط برقرار کنه.
یه مرد بسیار جذاب بود از دید بقیه، آرمی رفته بود، سابقه پزشکیش عالی بود، هنرجو داشت، خوشپوش و شیک بود، بسیار رفتارش گرم و صمیمی بود و تمام اینا یک گلدن پکیج کامل از شخصی که توی جامعه به سرعت مطرح شه دیگه. یعنی خیلی ها با داشتن یکی دو تا از این صفاتی که گفتیم یا مهارت ها براشون کافیه تا توی جامعه بین آدم ها بسیار مطرح شن. حالا مایکل همه اینا رو با هم داشت. اما با وجود تمام این چیزهای خوبی که راجع به مایکل گفتیم، با وجود این فرندلی بودنش، تو رفیق منی و داداش منی و من خیلی باهات حال میکنم، بین همکاراش یک سوال بزرگی وجود داشت که مدام همینو از مایکل میپرسیدن و جواب خیلی منطقی نمیگرفتن. اونم این که تو با این گذشته عالی که داری، با این مدارکی که داری، بابا تو پزشکی، تو جراحی، چرا اومدی وایسادی تو آمبولانس میخوای کار کنی، مثلا این ور اون ور با ماشین آمبولانس بری، وقتی میتونی با یه جراحی کردن یک عالمه پول به دست بیاری؟ برای چی باید ساعات مهم زندگیت رو، روزهایی که دیگه بهت بر نمیگرده، وقت با ارزشت رو به عنوان یک کسی که داره تو نیروی آمبولانس هست وقت بگذرونی و کار کنی؟ نه اینکه بخوام بگم این کار بده اون کار خوبه یا شیم بدم در رابطه با شغلان، نه اصلا، ولی خب به هر حال بحث رتبه هاست دیگه. طبیعتا یک شخصی که جراحه مهارت بالاتری داره از اون کسی که به عنوان تکنیشین داره مثلا حالا برای آمبولانس یا فوریت های پزشکی کار میکنه. سوال همکاراش هم از مایکل همین بود، اما مایکل همیشه میپیچوندشون، هیچ وقت جواب منطقی بهشون نمیداد، جواب قانع کننده ای که همکاراش بگن آها اوکی پس به این دلیل حله و اون حس فضولی و کنجکاویشون بخوابه. اما موضوع همینجا تموم نمیشه. داستان مایکل زمانی براشون عجیب تر میشه که میفهمن مایکل نسبت به مرگ آدمها رفتارش عجیبه، مثل بقیه نیست. مایکل وقتی میبینه یک نفر مرده به وجد میاد، خوشحال میشه، هیجان زده میشه که خب این خیلی عجیبه. چرا تو باید از دیدن مرگ یک نفر به وجد بیای؟ ولی با خودشون میگن حتما این آدم دیدگاهش نسبت به مرگ متفاوته. از ایناییه که فکر میکنه اوکی مرد، روحش الان مثلا میره بهش، در آرامش قرار میگیره و از این افکار داره، واسه همین از دیدن مرگ آدمها اونقدر ناراحت نمیشه که آدمهای دیگه شاید بشن. هر چقدر که صحنه تصادف شدیدتر بود، مایکل هیجانش بیشتر بود. وقتی میرفتن تا یه مریضی رو ببرن بیمارستان، خیلی برای مایکل هیجان انگیز نبود، اما وقتی اعزام میشدن سر صحنه تصادف و انفجار و مرگ، مایکل پر از انرژی و خوشحالی بود. چشماش به معنای واقعی برق میزد که خب واقعا عجیبه. حالا از رفتار عجیب مایکل بیشتر میخوام براتون بگم. مثلا یکی از همکاراش تعریف میکنه، میگه یه شب یک تصادف خیلی شدیدی توی یه خیابونی اتفاق میفته. دوتا ماشین به هم برخورد میکنن و در جریان این تصادف یکی از راننده ها مستقیم در حالی که توی ماشین بود جونش رو از دست میده. صحنه تصادف خیلی صحنه افتضاحی بود. ماشینا واقعا خورد شده بودن، ایربگشون روشن شده بود و گفتم یکی از راننده ها در جا توی ماشین مرده بود. اون روز در واقع اون شب مایکل آف بود، روز کاریش نبود. ما اعزام شدیم سر صحنه، رفتیم، وقتی که رسیدیم دیدیم اون شخصی که پشت فرمونه اصلا نبض نداره، فهمیدیم مرده. داشتیم تلاش میکردیم که این آدم رو حالا تا اونجایی که دیگه جسدش بیشتر از این آسیب نبینه از ماشین بکشیم بیرون. یهو دیدیم که مایکل بالا سر ما وایساده و یه دوربین دستشه و داره از جسد همینجوری کلیک کلیک عکس میگیره. این همکارش میگه من با خودم لحظه فکر کردم اوکی دمش گرم مایکل، با اینکه روز آفشه ولی پا شده اومده میخواد به ما کمک کنه. تو 1 ثانیه 2 ثانیه این فکر اومد تو ذهنم، ولی بعد دیدم نه دوربین دستشه و داره از جسد عکس میگیره. خب این خیلی عجیبه. یه بار دیگه توی تلویزیون داشتن یک اخباری رو پخش میکردن، اینا همه توی همون حالت آفیسشون بودن و این اخبار در رابطه با یک حمله مسلحانه‌ای بود که توی یکی از شعبه‌های مکدونالد اتفاق افتاده بود. یکی اومده بود با تفنگ شروع کرده بود به خیلی‌ها تیراندازی کردن، چند نفر مجروح شده بودن، چند نفر هم جونشون رو از دست داده بودن و همکارا داشتن با هم دیگه حرف می‌زدن راجع به مسائل مختلف. مایکل یهو عصبی میشه، سرشون فریاد میزنه، میگه ساکت چید، چقدر بلند صحبت میکنید، ساکت چید، میخوام ببینم اخبار چی داره میگه.
و بعد صدای تلویزیون رو تا ته زیاد میکنه. بعد با لبخند برمیگرده به یکی از همکاراش میگه فوق‌العاده نیست؟ دیدن چنین صحنه‌هایی زیبا نیست، عالی نیست؟ همکارش اینطوری بود که کدوم صحنه‌ها؟ صحنه کشته شدن آدم‌ها. میدونید یه حالتی بود انگار که الان مایکل به یک اثر هنری نگاه میکنه، انگار رفته تو موزه، انگار رفته توی یک گالری، آرت گالری و داره مثلا یه اثر هنری خیلی آنچنان، یک نقاشی فلسفی چیزی رو میبینه. به مرور رفتارهای مایکل داشت برای همکاراش عجیب و عجیب تر می شد. همکاراش متوجه شده بودن که مایکل به حرفه پزشکی علاقه نداره، بلکه مرگ و عذاب آدمها، لحظه مرگ برای مایکل جذابه. نمیدونستن چه چیزی راجع به مایکل غلط داره پیش میره و توی مغزش چی میگذره، اما مطمئن بودن این آدم رفتارش اصلاً عادی و نرمال نیست. حتی وقتی یه جاهایی باهاش شوخی میکردن و دست مینداختنش یا مسخرش میکردن، مایکل متوجه شوخی و طعنه همکاراش نمیشد. حالا چرا دارم اینو براتون بیان میکنم؟ تحقیقات نشون داده که افراد مبتلا به روانپریشی یا همون سایکوپت که ما میگیم در انگلیسی، درک کنایه و سایر اشکال زبان رو ندارن. این به این دلیله که روانپریشی اغلب با اختلال در پردازش هیجانی، همدلی و شناخت اجتماعی همراهه. ممکنه معنی واقعی حرفها رو نفهمن، لحن عاطفی و جدی رو نتونن تشخیص بدن، در درک کردن شوخی و هر گونه احساساتی مشکل داشته باشن. البته تمام سایکوپت‌ها اینجوری نیستن، اما این الگو در بسیاری از اونها دیده میشه. الگویی که همکاراش هم داشتن توی مایکل میدیدن. یه روز دیگه مایکل صبح میاد، صبح زود بود، روز اول کاری بود، به همکاراش سلام میکنه، یه بسته دستش بود، یه بسته دونات و دوناتو میده به همکاراش، میگه امروز براتون دونات خریدم. خب این خرید ذره عجیب بود از نظر همکاراش. چرا؟ دونات خریدن به طور کل چیز عجیبی نیست و خیلی آدم‌ها وجود دارن. من خودم زمانی که آفیس میرفتم، ما یه سریا رو داشتیم، یه سریا همیشه کافی به دست می اومدن، یه سریا همیشه دونات به دست می اومدن، شیرینی به دست می اومدن و جزء فرهنگ مخصوصا. حالا من ایرانو نمیدونم، ایران هم از این کارا میکنین، آدم‌ها انجام میدن یا نه، اما توی کشورهای اروپایی، آمریکا، کانادا یه نوع فرهنگ، خیلی ها این کارو میکنن. بعضی ها هم نمی کنن. مثل مایکل. مایکل اصلاً آدمی نبودش که یه چیز خوراکی صبح به صبح دستش بگیره و برای همکاراش بیاره. اون اولین روزی بود که با دونات اومده بود. همکاراش میگن اوکی، دست درد نکنه، دمت گرم، مرسی، حال دادی. در این دونات رو باز میکنن، شروع میکنن هر کدوم یه تیکه برمیدارن بخوردن. گاز اول رو که میزنن احساس میکنن چقدر بدمزه است این دونات. یه حالتی انگار بیات شده، مونده، یه طعم بدی میده، طعم هرچی میده طعم دونات نمیده. اما ظاهر این دونات ها بسیار تازه بود. به علاوه اینکه معمولا دونات یه چیزیه که صبح به صبح تمام شیرینی پزی ها، درست دارم میگم، شیرینی پزی دیگه، تازه درستش میکنن و فروش دونات خیلی چیز بالاییه. پیش نمیادش که مثلا محصولی که حالا از روز قبلش مونده رو بخوام بیام بدن به آدما. خودشون میگن احتمالاً دونات ها بیات بوده، این رفته یه مغازه‌ای که حالا خوب نبوده خریده. میگن به روی خودشون نمیارن و میخورن این دونات ها رو. حدود 20 دقیقه بعد یکی از همکاراش دلش پیچ میخوره و میره دستشویی. این همکارش میگه من به بقیه نگفتم که یکم دل درد دارم، یکم حالم آشوبه. مستقیم رفتم دستشویی و تا رسیدم توی دستشویی شروع کردم به بالا آوردن. اما فقط این حالت تهوع بالا آوردن نبود که داشت اذیتم میکرد. من خیس عرق شده بودم، جوری عرق کرده بودم که تا به حال توی زندگیم برام اتفاق نیفتاده بود و خیلی حالم بد بود. یه لحظه احساس کردم دارم میمیرم. چندین دقیقه همونجوری کنار سینک دستشویی نشستم تا یکم تپش قلبم آرومتر شه، تعرقم کمتر شه، حالم بهتر شه و بعدش فهمیدم اون روز دونه دونه بقیه همکارها هم حالشون همونطوری بد میشه و مایکل وایساده بود و تماشامون میکرد. بله، تنها کسی که حالش بد نشده بود مایکل بود. پیش خودشون فکر میکنن که حتما دونات ها مسموم بوده و مایکل میخواسته بهشون لطف کنه، با دونات خوشحالشون کنه، ولی خب اون مغازه دونات های تاریخ مصرف گذشته بهشون داده بوده.
چند هفته از این اتفاق میگذره، برسیم به یک شبی که مایکل و بقیه همکاراش دور هم جمع شده بودن تا فوتبال بازی کنن. یه زمین فوتبالی بود برای افرادی که توی کادر پزشکی هستن و اجازه داشتن در طول هفته چند ساعت برن اونجا واسه خودشون فوتبال بازی کنن. این همکارش، همین آقایی که گفتیم دوناتو خورد و داشت تعریف میکرد، میگفت من رفتم بالا آوردم، وایساده بوده، بازی نمیکرده، حالت تو استراحت بوده. مایکل میاد کنارش، یه ذره با هم صحبت میکنن، میگه بازی نمیکنی؟ مایکل میگه نه حالا من بعداً بازی میکنم. و بعد از یه گپی که میزنن، مایکل بهش میگه من میخوام برم برای خودم کوکاکولا بگیرم، تو هم میخوای؟ میخوام نوشابه بر خودم بگیرم. و منم بهش میگم آره دستت درد نکنه، واسه منم یه دونه بگیر. مایکل میره نوشابه به دست، چند دقیقه بعد برمیگرده و نوشابه منو میده بهم. بعد از این که من این نوشابه رو میخورم، این قلوپ اول که رفت پایین، دلم شروع کرد یه جوری شدن، دوباره تپش قلب گرفتم، شروع کردم عرق کردن و در جا بالا آوردم. ببینید این بار دومیه که این آدم داره از دست مایکل یک خوراکی میگیره و چنین حال بدی بهش دست میده. همکارش میگه هر روزی که مایکل شیفتش بود اون روز اتفاقای خیلی عجیب میافتاد. اصلا این دیگه بین ما جوک شده بود که امروز مایکل شیفته، اوکی به خیر بگذره تا شب. و دیگه یه جوری شده بود که ما اصلا از دست این آدم خوراکی نمی گرفتیم. چندین و چند بار دیگه با دونات برای ما اوورد، با دونات اومد داخل، ولی ما بهش اعتماد نکردیم و این دونات ها رو نخوردیم. همکارش میگه ما یه روز نشستیم با هم همه صحبت کردیم، یه روزی که مایکل نبود، و با خودمون گفتیم نکنه این داره ما رو مسموم میکنه. اگه واقعا در حال مسموم کردن ما بود چی؟ برای اینکه مطمئن شن واقعا مایکل داشته این کارو میکرده یا نه، یه روزی که مایکل میاد شیفت بود و لوازمش رو میذاره توی کمد، میره که بره سر شیفتش، میرن کمدش رو شروع میکنن به گشتن، در کمدش رو باز میکنن، لوازمش رو میگردن و توی لوازمش یه سمی پیدا میکنن، سم مورچه کش. حالا سوای این که چرا اصلا یه نفر باید یه سم مورچه کشی داخل لوازمش داشته باشه، خیلی چیز عجیبیه. مثلا اسپری زیر بغل نیست که بگی با خودم همه جا حملش میکنم. اما این مورچه کشه چه چیزهایی داخلش داره؟ یه نوع سمی داره که بیشتر میخوام بهتون بگم، سمی به نام آرسنیک که طبق تحقیقاتم توی فارسی بهش آکسیدانم میگن، حالا نمیدونم درسته یا نه. خوردن آرسنیک عوارضی داره، از جمله دلدرد شدید، استفراغ، تعرق زیاد، سرگیجه، تاری دید و سردرد. و اونجا همکارش به بقیه میگه خدای من این دقیقاً همون علائمی بود که من 2 بار تجربه کردم وقتی دونات و نوشابه از دست مایکل گرفتم. همکاراش خیلی ترسیده بودن، اما بازم پیش خودشون میگن شاید ما داریم اشتباه میکنیم، شاید واقعا اون روز سم برای مورچه های خونش خریده و بعدش اومده مستقیم سر کار و شانسی این توی کیفش مونده، پس تصمیم میگیرن یه نقشه‌ای بکشن. با یکی از همکاراشون هماهنگ میکنن که اون روز یک گزارش غلط ثبت کنه و یک کد ایمرجنسی رو بگه سر 1 ساعتی. مایکل میاد و از همکاراش میپرسه که چای میخورین؟ اونا هم میگن آره دست درد نکنه. شروع میکنه به چای درست کردن، در حالی که پشتشو کرده بود به همه داشتین چای رو درست میکرد. حالا اصلا اینم بماند تو چرا باید یواشکی چای درست کنی؟ خب رو تو کن به همه درست کن. سوای این موضوع، اون موقع این همکارشون یه کد ایمرجنسی رو صدا میکنه و مایکل میگه که من این کدو میرم. چه کدی بود؟ کد یک صحنه تصادف خیلی شدید. میدونستن که مایکل چنین صحنه‌های تصادفی رو دوست داره. به محض اینکه از اتاق خارج میشه، اون چایی که داشت درست میکرد و بر میدارن، یه قسمتی ازش سمپل جدا میکنن تا بدن به آزمایشگاه و ببینن که آیا چیزی داخل این چایی هست یا نه. فردا صبحش جواب آزمایش میاد و حدس بزنید چی توی چای بود؟ بله، آرسنیک. دیگه الان 100% مطمئن شده بودن که مایکل داشته اونا رو مسموم میکرده. اون دکتری که این سمپل ها رو آزمایش کرده بود یکی از استادهای زمان دانشگاه مایکل بود و نمیتونست باور کنه. از نظر اون دکتر مایکل خیلی پسر خوبی بود، اما از طرفی هم علم بهش دروغ نمیگفت. دکتر بهشون میگه میزان آرسنیک اونقدر زیاد بود که اگر این چای رو میخوردین همتون میتونستین در جا بمیرین.
همکاراش تصمیم میگیرن که برن پیش پلیس میاد و مایکل رو به اتهام حمله به همکاراش دستگیر میکنه. دادگاهش هم خیلی عجیب بود. مایکل زل زده بود به قاضی و چشم ازش بر نمی داشت. از این نظر میگم عجیب بود که معمولا مجرمین اینجوری زل نمیزنن توی چشم قاضی. معمولا تلاش میکنن زیاد تماس چشمی برقرار نکنن، یا حالا اگرم هر از گاهی به قاضی نگاه میکنن زل نمیزنن مستقیم به قاضی. اما مایکل خیلی ریلکس خیره شده بود تو چشمای قاضی. ما پرونده‌های جنایی عجیب زیاد با هم بررسی کردیم، اما رفتار مایکل جزو رفتارهایی هست در طی پرونده که واقعا برای من عجیب و حتی برخی جاها ترسناک بود. مایکل ادعای بیگناهی میکنه، اما مدارک اونقدر کافی بود که نتونه این ادعا رو ثابت کنه. قاضی بعدها میگه من توی دادگاه متوجه شدم که مایکل یک شخص خودشیفته، کنترلگر و سایکوپته. انقدر چنین افرادی رو در طول کارم دیدم که حتی بدون بررسی‌های روانشناختی میتونستم اینو راجع به مایکل بفهمم. بهش 5 سال زندان میدن. قاضیش میگه من مطمئن بودم که اون آدم خطرناکیه و نه تنها نباید در حیطه پزشکی باشه، بلکه برای جامعه هم خطرناکه. اما متاسفانه بر اساس جرمی که انجام داده بود، این بیشترین حکمی بود که میشد توی چنین کیس هایی در اون ایالت بهش بدم و من هم همون بیشترین که 5 سال حبس بود رو بهش دادم. مایکل سوانگوی معروف، دکتر جذابی که تمام پرستارها زمانی براش قش و زفت می‌کردن، الان تبدیل شده بود به یک مسموم کننده خونسرد. 2 سال میگذره، ما رسیدیم به سال 1988 و مایکل از زندان آزاد میشه. بله میدونم 5 سال حکم گرفته بود، ولی بعد از 2 سال آزاد میشه، به خاطر اینکه وقتی توی زندان بود رفتارش بسیار خوب بود، اصلا زندانی پرخطری نبود، کارهای بد نمی کرد و به خاطر این رفتار خوب 3 سال زودتر آزادش میکنن. اما الان تبدیل شده بود به یک دکتری که سابقه قضایی داره، سابقه مجرمانه داره و دیگه نمیتونه بره هر جایی کار کنه. ولی قرار نبود این موضوع جلوی مایکل رو بگیره. مایکل تازه شروع کرده بود. ما برسیم به سال 1990. مایکل شدیداً دلش میخواست دوباره به دوران پزشکی برگرده، اما ترک کردن بیمارستان قبلی در حالی که 2 تا از بیمارای زیر نظرش مرده بودن و داشتن سابقه مجرمانه کار رو برای مایکل خیلی سخت کرده بود. قطعاً دیگه اون شهرت سابق رو نداره و هیچ کس دلش نمیخواد یک دکتر زندان رفته بیاد توی بیمارستانشون کار کنه. جوری شده بود که مدتی با اسم مستعار زندگی میکرد، چون هر جا میگفت من مایکل سوانگو هستم، همه میگفتن تو همون دکتره هستی که سعی داشت همکاراشو مسموم کنه. و این میشه که تصمیم میگیره نام دروغی، هویت دروغی برای خودش درست کنه. زندگیش برای مدتی خیلی به هم ریخته بود، اما کم کم توی درست کردن این اسمهای مستعار حرفه‌ای تر میشه. تازه انگار دستش راه افتاده بود. حتی خیلی از مدارک رو دستکاری میکرد یا مثلا برای خودش سابقه های کاری فیک جعل میکرد. سوابقی که قطعاً توشون به هیچ کدوم از این موارد دارکی که ما تا الان بیان کردیم اشاره نشده بود. بعد از ساخت یکی از این رزومه ها میره به یک بیمارستان بزرگ و درخواست کار میده. خب رزومه که فوق‌العاده بود و شکی توش نبود، اما چون وظیفه اون بیمارستان بود که خودشون هم شخصا در رابطه با کارکنانشون تحقیقات انجام بدن، یه سرچی راجع به اسم مایکل میکنن و متوجه میشن که ای بابا این آدم زندان رفته و هیچ اشاره‌ای نکرده توی رزومش. به قاضی که روی کیس مایکل بود زنگ میزنن و میپرسن داستان چیه؟ قاضی هم میگه چند سال پیش مایکل چند تا از همکاراشو مسموم کرده بود. مدیریت بیمارستان مایکل رو میخواد و بهش میگه آیا این ماجرا درسته؟ مایکل هم رد نمیکنه، میگه آره درسته، من یه مدت رفتم زندان به خاطر اینکه خب یه همچین سوء تفاهمی پیش اومد، سوء تفاهم. اما واقعیت اینه که الان خیلی وقت از اون روزا گذشته و خب کی آخه میاد همچین چیزی رو توی رزومش منشن کنه؟ همه آقای مایکل، همه وقتی سابقه قضایی یا جنایی یا مجرمانه داشته باشن، وظیفه‌شونه که توی رزومه کاریشون بیان کنن. بیمارستان خیلی دلش نمیخواست این کار رو به مایکل بده و یه حالتی بود که حالا چند روز بعد بیا دوباره راجع به این موضوع صحبت کنیم. مثل اینا که میرن توی یه مغازه میگردن به فروشنده میگن ما میریم یه دور بزنیم میایم. ولی اون چند روز میگذره و مایکل سر و کلش دیگه توی این بیمارستان پیدا نمیشه. دلیلش چی بود؟
مایکل بیخیال اون بیمارستان شده بود. میدونست جایی توی بیمارستانی که از ابتدا بخوان روش زوم باشن به چشم یک آدم مجرم نداره و رفته بود سراغ یک کار دیگه. بازی پرونده مایکل در چند هفته آینده پشت سر هم تماس‌های متفاوت از بیمارستان‌های مختلف دریافت می‌کرد که همشون داشتن یک چیز رو می‌پرسیدن، یک چیز سیم. اونم این که آیا مایکل سوانگو سابقه مجرمانه داشته؟ چون اومده درخواست کار داده و این موضوع رو هم توی رزومش منشن نکرده بوده. خب این اصلا نشونه خوبی نیست. این یعنی مایکل با رزومه های فیک راه افتاده توی تمام بیمارستانا تا بتونه بالاخره یه جای کاری پیدا کنه. در نهایت توی یکی از همین بیمارستانا هم کار پیدا میکنه. اما چجوری؟ نه با اسم مایکل سوانگو، بلکه با نام مستعار مایکل کرک. وقتی هم که سابقه قضایی و جنایی این آدم رو بررسی میکنن میبینن کلیره، هیچ مشکلی نداره. بله، به خاطر اینکه مایکل کرک اصلا هویت واقعی نیست، اصلا وجود خارجی نداره همچین شخصیتی. بهش شغل رو میدن، مشغول به کار میشه توی بیمارستانی که هیچ کس هیچ آیدیایی نداره این آدم عجیبه، این آدم خطرناکه، این آدم سابقش خیلی خرابه. یکی از بیماراش به نام جورج سیانوی 60 ساله بود که درگیر سرطان بود. دختر ناتنیش روز تمام مدت پیشش بود تا هم ساپورت روانی باشه، همین که فیزیکی جورج احساس تنهایی نکنه و اگر کمک می‌خواست یکی از اعضای خانواده‌اش کنارش باشه به جز حالا پرستارها. روز میگه ناپدریم حالش خوب بود. درسته که درگیر سرطان بود اما وضعیتش ثبات داشت و پرستارها امید داشتن که میتونه سرطان رو شکست بده. هیچ وقت به خاطر داروهای سرطان حالش اونقدر بد نشده بود. همیشه خوشحال بود که یکی بیاد ملاقاتش کنه. امید داشت به زندگی، ذوق داشت. جورج حتی برای یک بار هم نگفته بود که من از پس این سرطان بر نمیام یا مثلا ناامیدانه حرف بزنه. روز فقط یک بار مایکل رو دیده بود و همون یک بار هم مایکل بهش گفته بود که پدرت در شرایط DNR هست. نمیدونم معادل فارسیش چیه، یکم توضیحش میدم. زمانی این کلمه رو به کار میبرن که بیمار وضعیتش وخیمه و امکان مرگش خیلی بالاست. در واقع نوعی قرارداده که شامل بیمه هم میشه و مریض خودش امضا میکنه که بعد از مرگش تحت درمانهای حفظ زندگی قرار نگیره. ولی جورج با این دستور DNR خیلی مخالف بود. میگفت چی میگی بابا، من که حالم خیلی خوبه، من تا چند روز دیگه از بیمارستان میام بیرون، بابا DNR نیاز داره، من اوکیم. اما از اون طرف روز مدام به جورج اصرار میکرد که پدر من حرف دکتر رو گوش کن. میدونید روز حالتی بود که خب این دکتر متخصص جراح، قطعاً بیشتر حالیشه، از روی تجربه داره حرف میزنه. شاید پدر من امید بیخود داره به زندگی، شاید واقعا شرایطش خیلی بده. اما اون چیزی هم که روز میدید تمامش سلامتی جورج بود. میدید جورج واقعا سر حاله. درسته، بله بیمارستان بستری شده اما خیلی حالش خوبه. به هر حال توی همین کلکل و صحبت راجع به این بودن که بیا این فرمو امضا کن و جورج قبول نمی‌کرد تا ما برسیم به شب شده، روز رفته خونش و دیگه پیش جورج نیست. جورج تنهای توی بیمارستان، همراهی نداشت و در حالی که روی تختش خوابیده بود مایکل میاد توی اتاقش بالای سرش. یه چیزی از توی جیبش در میاره و تزریق میکنه به جورج. این چیزی که تزریق کرده بود به سرعت باعث فلجی جورج میشه، قدرت تکلمش رو از دست میده و نفسش هم کم کم بند میاد. مایکل تمام مدت کنار جورج نشسته بود و در حال تماشای مردنش بود. مایکل یک شیطان به تمام معنا بود. حتی وقتی از روی دستگاه جورج میفهمن که دیگه نبض نداره و تیم پرستاری میان که وارد چند تا تلاش کنن احیا انجام بدن، مایکل نمیذاره. میگفت جورج خودش قبول کرده که بعد از مرگش به دستگاهی وصل نشه و براش احیا انجام نشه، پس خیلی تلاش نکنید. حتی اون فرم رو هم به پرستارها نشون میده که طبیعتاً جورج اون فرم رو امضا نکرده بود و این امضا جعلی بود از سمت مایکل. مرگ جورج برای خانواده‌اش
خیلی عجیب و یهویی بود. گفتم بهتون تنها چیزی که از جورج میدیدن این بود که درسته سنش بالاست اما بسیار سر حاله، درسته درگیر سرطانه اما سرطانش اونقدر وضعیتش بد نبود، حالش خیلی خوبه و امید داشتن که به زودی میاد خونه. حتی یه سری تدارکات دیده بودن که این آدم به زودی مرخص میشه میاد خونه و حالا یهو از بیمارستان بهشون زنگ زده بودن و گفته بودن که جورج از دنیا رفته. به هر حال مرگ جورج رو به عنوان سکته قلبی، مرگ طبیعی درج میکنن. بعد از مدتی 2 مریض دیگه توی اون بیمارستان کاملا یهویی و بیدلیل میمیرن. الان قتل برای مایکل تبدیل شده به یک اعتیاد. دقیقاً همون احساس و نیازی که یک شخص معتاد به مواد مخدر پیدا میکنه برای قاتلان سریالی هم به وجود میاد. وقتی که قتل انجام نمیده طرف احساس میکنه کلافه است، تمرکز نداره، بدخلق میشه، عصبی میشه و یه چیزی درونش میگه برو یکیو بکش. و بعد از انجام قتل انگار که میرن توی خلسه، حالشون تا چند وقت خوبه و دوباره اون شخصیت عالی که از خودشون ساختن بهشون برمیگرده و با تمرکز میتونن به دروغ‌هاشون ادامه بدن. اون حس قدرت طلبی، کنترلگری جون یک نفر میاد سراغشون و اعتماد به نفس بالایی رو تجربه میکنن. اما دقیقاً همونطور که در اعتیاد به مواد مخدر دوز آدم‌ها بالاتر میره، در قاتلین سریالی هم نیاز به قتل بعد از هر کشتن بیشتر و بیشتر میشه. بریم سراغ یک آقای 73 ساله‌ای به نام توماس سامارکو. توماس در حال ریکاوری بود و از عمل قلب باز بیرون اومده بود. وضعیت توماس خوب و ثابت بود تا زمانی که تبدیل میشه به بیمار مایکل سوانگو. مایکل یه شب میره بالای توماس و حالش رو میپرسه. بهش میگه حالت چطوره؟ توماس میگه خوبه حالم، یک مقدار کمی درد دارم. مایکل بهش میگه که میخوای برات یه ذره پینکیلر تزریق کنم؟ میگه آره اگه این کارو بکنی که خب من شبو میتونم راحت بخوابم. مایکل یه سرنگ دستش بود. یه چیزی تزریق میکنه به توماس و این چیزی که تزریق کرده قطعاً پینکیلر نبود. فلج کننده عضلات بود. و بعد از تزریق با یک فرمی بالای سر توماس وایساده بود. این فرم مرگ توماس بود. داشت دونه دونه علائم رو تیک میزد. این در حالیه که توماس هنوز از دنیا نرفته. توی این فرم دلیل مرگ رو مینویسه تصادفی. مایکل فقط و فقط یک هدف داشت توی زندگیش: کشتن آدم‌ها. براش مهم نبود چه سنی هستن، چه جنسیتی دارن، چه جایگاهی دارن. فقط همین که آدم باشن و بتونه درد کشیدنشون رو تماشا کنه براش کافی بود. اینکه این همه اصرار داشت مجدد وارد حرفه پزشکی بشه برای پول درآوردن نبود، برای قدرت و شهرت پزشکی نبود، بلکه برای راحت تر کشتن آدم ها بود. واسه همین براش هیچ اهمیتی نداشت که بره تو بخش آمبولانس کار کنه یا به عنوان جراح توی یک بیمارستان. به علاوه اینکه در جایگاه پزشک خیلی راحت میتونست قتل انجام بده بدون اینکه کسی بهش مشکوک شه. اما اگر میخواست بره سراغ شغل‌های دیگه چنین موقعیتی رو نداشت. قربانی بعدیش یک آقایی بود به نام برن هریس، یک آقای 60 ساله‌ای که کابینت ساز بود، الان بازنشسته شده بود و به خاطر ذات‌الریه اومده بود توی بیمارستان. مایکل یه روز میره بالای سرش و یه چیزی از جیبش در میاره، شروع میکنه تزریق کردن به برن. همون زمان که داشت اینو تزریق میکنه هنوز مایع داخلش کامل نرفته بود وارد بدن برن بشه، یهو همسر برن میاد داخل اتاق، با تعجب به مایکل نگاه میکنه و میگه که چی کار داری میکنی؟ تو کی؟ ولی فکر نکنید مایکل الان مثلا یه شاک شده و دست و پاشو گم کرده. نه، خیلی ریلکس میگه من دکترش هستم و برای چک کردن حالش اومدم. همسرش میگه این چیه داری بهش تزریق میکنی؟ میگه ویتامینه، میکس یه سری از ویتامیناست چون بدنش ضعیف شده به این ویتامینا نیاز داره. اما خب ما میدونیم هر چیزی که بود ویتامین نبود، چون چند ساعت بعد برند شرایطش وخیم و وخیم‌تر میشه و از دنیا میره. الان تقریبا 4 ماهه که مایکل داره توی اون بیمارستان کار میکنه، مشغول به کاره. اینجا تقریبا مایکل 39 سالشه و لابلای مریض هایی که میبینه، لابلای مریض هایی که ملاقات میکنه یا درمان میکنه، داره کاملا ریلکس قتل‌هاش رو هم انجام میده. نکته ناراحت کننده اینه که هیچ کس به مایکل شک نکرده بود. همه فکر میکردن عزیزاشون بر اساس تصادف، مرگ ناگهانی، مرگ طبیعی از دنیا رفتن.
تا اینکه یه تماسی با بیمارستان گرفته میشه و توی این تماس مشخص میشه مایکل با اسم و مدارک دروغی و جعلی داره کار میکنه. اسم واقعیش مایکل، فامیلیش سوانگو، دروغ گفته و سابقه قضایی هم داره. رئیس بیمارستان دستاش یخ کرده بود. به سرعت با قاضی که مسئول پرونده مایکل بود تماس میگیره تا بیشتر آمار مایکل رو در بیاره و قاضی بهش میگه مایکل نباید توی هیچ بیمارستانی مشغول به کار بشه، چون مایکل تلاش داره به آدم‌ها آسیب برسونه. چطور شما استخدامش کردید؟ رئیس بیمارستان میگه خب این آدم با اسم جعلی اومد پیش ما. به سرعت بعد از اینکه این تماس رو با قاضی قطع میکنه، مدیریت بیمارستان مایکل رو صدا میکنه. مایکل میاد تو اتاقش، نگاش میکنه، رزومه دروغش رو میذاره روی میز جلوش، در واقع میکوبه رو میز جلوش. بهش میگه که خب چی صدات کنم؟ مایکل سوانگو بودی یا مایکل کرک؟ یه میدونید یه حالت تیکه انداختن. مایکل تلاش میکنه توضیح بده، اما مدیریت بیمارستان وای نمیسه این اصلا صحبتش تموم شه. میگه که اصلا نمیخوام بشنوم، اخراجی، برو. و مایکل از اون بیمارستان اخراج میشه. این در حالیه که هنوز هیچ کس توی اون بیمارستان به خاطر انجام دادن قتل به مایکل مشکوک نشدن و فقط به خاطر اینکه این آدم مدارک جعلی درست کرده و سابقه مجرمانه‌ای که داشته رو نگفته اخراجش کردن. این رو هم فراموش نکنیم که اگر این آدم توی دور زمانه الان توی این سالها این کارا رو میکرد نمیشد، یعنی زود میفهمیدن، چون فقط کافی بود که اسمش رو گوگل کنن و میفهمیدن اوکی سال فلان این آدم دستگیر شده. ولی خب ما داریم از چندین سال پیش صحبت میکنیم، گوگل اینجوری نبوده، سرچ انقدر گسترده نبوده و آدم ها نمیتونستن با یک سرچ ساده، گوگل ساده، تمام زندگی اطرافیان و آدم ها رو در بیارن. قطعا مایکل و خیلی قاتلان سریالی دیگه هم از همین محدود بودن تکنولوژی سوء استفاده کردن. گفتیم بیمارستان ازش شکایت نمیکنه، اما به این معنا هم نبود که بذارن مایکل خیلی راحت بتونه جای دیگه مشغول به کار شه. به بالای 200 تا بیمارستان، دانشگاه‌های پزشکی، داروخانه‌ها و مراکزی که مخصوص استخدام نیرو برای آمبولانس بودن نامه ارسال میکنه و در رابطه با مایکل هشدار میده. در ادامه این هشدار FBI نظرش روی مایکل جلب میشه. یکی از مامورای FBI یه خانومی بود به نام سیسیلیا. سیسیلیا کسی بود که خیلی نظرش جلب میشه روی این هشدار، به دلیل اینکه میبینه یه دکتری توی بیمارستان اول که کار میکرده 2 مرگ ناگهانی برای مریضاش اتفاق افتاده. بعدش همکاراش رو مسموم کرده و افتاده زندان. بعد شروع کرده به ساخت اسم و رزومه فیک تا بتونه دوباره توی بیمارستان کار کنه. سیسیلیا میگه من پیش خودم فکر کردم این آدم قطعاً چیزای دیگه‌ای هم برای پنهان کردن داره و رازهایی توی زندگی مایکل هست که باید بررسیشن. میره به بیمارستان آخری که مایکل کار میکرد سر میزنه برای تحقیقات بیشتر و متوجه میشه زیر نظر مایکل چندین مرگ ناگهانی اتفاق افتاده. چیزی که سیسیلیا داشت میدید مرگ‌های ناگهانی و تصادفی نبود، بلکه یک الگو بود. الگویی که یک قاتل سریالی میره جلو. بیشتر راجع به مایکل تحقیق میکنه و میفهمه توی بیمارستان قبلی هم 2 مرگ مشکوک دیگه زیر نظر این آدم اتفاق افتاده. هر چقدر FBI بیشتر تحقیق میکرد، حقایق تلخ بیشتری رو پیدا میکردن. در جریان تحقیقاتشون توی همون بیمارستان اولیه با پرستارها هم صحبت میکنن. پرستارها میگن ما به این آدم شک کردیم، گفتیم که 2 از مریضها زیر نظر این آدم مردن، جونشون رو از دست دادن. حتی یکی از بیمارها قبل از مرگش نوشت روی کاغذی همچین چیزی، ولی مدیریت ما رو جدی نگرفت و فقط بعد از یه مدت که ما زیاد فشار آوردیم قرارداد دیگه باهاش تمدید نکردن. ولی ما میدونستیم این آدم یک دکتر معمولی نیست و یه چیزی راجبش غلطه. Something is wrong with him. خب قطعاً FBI باید جلوی مایکل رو میگرفت، اما هیچ مدرک محکمی بر علیهش نداشتن تا بتونن بهش اتهام قتل بزنن. سیسیلیا یه فکری به سرش میزنه. میفهمه که درست ما از این آدم مدرکی برای قتل نداریم، اما این مرد کلی مدرک جعل کرده و خب جعل مدرک هم جرم محسوب میشه دیگه. پس به جرم جعل مدرک حکم دستگیریش رو میگیرن. درسته که حکم دستگیری به جرم قتل نیست، اما به اندازه کافی خوب هست تا بتونن این آدم رو بکشونن توی اتاق بازجویی و شاید بتونن حرفهایی رو از زیر زبونش بکشن بیرون و یا حتی مدتی تو زندان باشه دور از جامعه. ولی حالا مایکل کجاست؟
مایکل میشه جزو تحت تعقیب ترین افراد و حتی به اینترپل هم خبر رو میرسونن تا هر کجا این آدم دیده شد به سرعت دستگیر شه. ولی مایکل همیشه یک قدم از پلیس و بقیه جلوتر بود. درسته که مایکل یک قاتل سایکوپته، اما سایکوپت‌ها خیلی اوقات باهوشم هستن و میتونن برای فرار از جرایمشون برنامه‌های خوبی بریزن و گیر نیفتن. مایکل رفته بود جایی که حالا کسی نتونه پیداش کنه. مایکل به آفریقا سفر میکنه و توی یکی از بیمارستان‌های زیمبابوه، درست دارم میگم فارسیشو؟ زیمبابوه، نمیدونم برام بنویسید تلفظشو درست گفتم یا نه. به هر حال توی یکی از بیمارستان‌های زیمبابوه، اگه درست بگم، مشغول به کار میشه. چه جایی بهتر از آفریقا که سیستم پزشکیشون در اون زمان مثل آمریکا قوی نبود، خیلی سابقه دکترها رو بررسی نمی‌کردن. همین که یه نفر یک مهارت پزشکی داشت براشون کافی بود و مایکل میتونست به راحتی جنایتاشو انجام بده. الان با خیال راحت توی یک بیمارستان در آفریقا مشغول به کار شده، با امید به اینکه میتونه قتل‌های بیشتر و راحت تری رو انجام بده. FBI بعد از تحقیق و بررسی میفهمه که مدتی پیش یه بلیت یه طرفه خریده به سمت آفریقا. اسم آفریقا رو که میشنون همه با هم میگن که مایکل رفته اونجا تا آدمها رو راحت تر بکشه. اتفاقاً داشت همین کار رو هم میکرد. مایکل تا اون لحظه 5 نفر رو توی بیمارستان به قتل رسونده بود. باید به سرعت دست به کار میشدن وگرنه مایکل میتونست افراد بیشتری رو بکشه. جوری شده بود که هر چند روزی که دیر میکردن توی دستگیری این آدم میتونست به قیمت جون یک نفر تموم شه. مایکل هم درست مثل خیلی از قاتلین سریالی که بررسی کردیم پرفکت و بی‌نقص نبود و یه کاری میکنه که باعث خراب شدن تمام نقشه هاش میشه. سوتی احمقانه در اوج باور به هوش بالای خودش. یه روز که یکی از پرستارا میره بالا سر یکی از بیمارا تا چکش کنه، میبینه که اون بیمار نبض نداره و از دنیا رفته. میاد کد مخصوص رو اعلام کنه که بیان حالا جسد رو ببرن، اما همون موقع پاش روی زمین میخوره به یه چیزی. دلله میشه، نگاه میکنه، نظرش جلب میشه و میبینه یک سرنگ روی زمین افتاده. ببینید این بار هم یک پرستار میفهمه که مایکل یه ریگی به کفشش هست و مچش رو میگیره. این بار دومه که ما توی این پرونده داریم این موضوع رو میبینیم. حالا برای چی به مایکل شک میکنه؟ چون اون بیمار تحت نظارت مایکل بود و دیده بود چند دقیقه قبل که مایکل از اونجا اومده بیرون و رفته. خیلی نگران میشه، خیلی ناراحت میشه، به سرعت میره با مافوقش این موضوع رو در میون میذارن. اما یک تفاوتی آفریقا با آمریکا اون زمان داشت، اونم این که برعکس آمریکا پرستارها رو جدی میگرفتن. اونطوری نبود که بگن نه تو پرستاری برو، جایگاهی نیست که بخوای مثلا راجع به دکترها صحبت کنی. خیلی به پرستارها احترام میذاشتن، سمتشون رو خیلی جدی میگرفتن و وقتی این پرستارها میرن به مدیریت بیمارستان این موضوع رو گزارش میدن، تصمیم میگیرن که هر چه زودتر مایکل رو اخراج کنن. ولی اصلا مایکل کو؟ مایکل خودش فهمیده بود سوتی داده، خودش فهمیده بود اون سرنگ رو جا گذاشته، از دستش افتاده زمین یا حالا هر چی، و این شده بودش که به سرعت از بیمارستان فرار کرده بود و رفته بود. ولی نرفته بود بره سمت خونش، حالا مثلا خونش رو عوض کنه. رفته بود که لوازمش رو جمع کنه و کلاً از آفریقا هم بزنه بیرون. کجا میخواست بره؟ عربستان. اما یک مشکلی وجود داشت. برای اینکه بتونه از آفریقا به عربستان سفر کنه، به ویزا نیاز داشت. ویزا نداشت. پس باید چیکار میکرد؟ باید دوباره برمیگشت آمریکا، برای ویزا اقدام میکرد. وقتی ویزاش میومد، اون وقت میرفت عربستان و تو خیال خودش این بود که من برسم عربستان و اونجا همین داستان رو ببرم جلو، شروع کنم به عنوان یک پزشک کار کردن و آدم‌ها رو بکشم. دیگه توی آسیا عمرن هیچ کس دستش به من نمیرسه. برمیگرده به شیکاگو با اعتماد به نفس کامل از اینکه من دست نیافتنی هستم. من چقدر باهوش و خفنم و همیشه چند قدم از همه جلوترم. وقتی داشتم پرونده‌شو بررسی می‌کردم، یه روانشناسی حرف خیلی جالبی میزنه. برای شماها هم میگم، قطعاً براتون جالبه. این خانم میگه افراد سایکوپت خیلی وقتها در شرایط بحرانی دچار استرس و نگرانی نمیشن. چرا؟ چون خودشیفته هستن، اعتماد به نفس کاذب دارن و از خودشون و عملکردشون بسیار مطمئنن. همین استرس نگرفتنه، همین نگران نشدنه باعث میشه که اشتباههای ساده و احمقانه بکنن، مثل الان مایکل،
که داره با هویت واقعی خودش مجدد برمیگرده به آمریکا، در حالی که فدرال و اینترپل دنبالشن و واقعا هم نفهمن که ما داریم همچین اشتباه احمقانه‌ای میکنیم. میدونید اون ایگوه انقدر توشون بزرگه که جلوی دیدشون رو نسبت به هر خطری میگیره. به هر حال وارد ایمیگریشن میشه و خب اونجا پاسپورت رو چک میکنن، مدارک رو چک میکنن. از شانس بدش یا شانس خوب جامعه میشه گفت، اون مأموری که توی ایمیگریشن داشته چک میکرد مدارکش رو، با قیافه مایکل حال نمیکنه، خوشش نمیاد از قیافش، احساس میکنه این آدم نمیدونم یه جوریه، من باید اینو بررسی کنم. و دیگه الان ما داریم راجع به زمانی صحبت میکنیم که سیستم کامپیوتری یه ذره قوی تر شده، میتونن اسامی رو سرچ کنن. این کار رو هم میکنه، سرچ میکنه اسم این آدم رو، مایکل سوانگو، و میبینه ای بابا FBI دنبال این آدمه، به اینترپل گزارشش رو دادن و همونجا توی فرودگاه مایکل رو دستگیر میکنن. درسته که مایکل الان دستگیر شده، ولی فراموش نکردید که به جرم کلاهبرداری الان دستگیرش کردن دیگه، نه به جرم قتل. هنوز نتونستن مدرکی بر علیهش پیدا کنن، ولی بازم بهتر از هیچی بود دیگه. میگفتن یه مدت این آدم از خیابونها دور میمونه و ما توی این یه مدت فرصت داریم مدارک بیشتری بر علیهش پیدا کنیم، به امید اینکه نذاریم این چند وقتش که تموم شد به خاطر کلاهبرداری از زندان بیاد بیرون. چقدر بهش حکم میدن؟ 12 ماه. FBI الان در حال تلاشه و فقط 12 ماه فرصت داره تا بتونه مدارک معتبری بر علیه مایکل پیدا کنه. مدارکی که همونجا توی زندان بمونه و نتونه بیرون بیاد. پس میرن سراغ هیستوری تمام بیمارای مایکل که همشون ناگهانی و بیدلیل مردن. دونه دونه فایلاشون رو میارن باز میکنن و شروع میکنن به جدا کردن اطلاعات و تاریخ‌ها. حتی از چندین پرستار کمک میگیرن تا توی اصطلاحات پزشکی بهشون کمک کنن و هر چیز عجیبی که توی پرونده پزشکی بیمارا میبینن رو به پلیس ها بگن. بعدش میرن سراغ تک تک افرادی که زمانی به عنوان همکار و یا حتی شاگرد با مایکل کار میکردن و در ارتباط بودن. باهاشون صحبت میکنن با امید گرفتن اطلاعات بیشتر. به مدارک خوبی هم میرسن. از جمله میتونن بر اساس مدارک پزشکی ثبت شده بفهمن که سینتیا هم به خاطر تزریق ماده اشتباه به قتل رسیده. سینتیا رو خاطرتون هست دیگه، اولین قربانی که ازش صحبت کردیم و گفتیم ژیمناستیک کار بود و در المپیک هم مقام آورده بود. در ادامه این تحقیقات میتونن حکم بازرسی خونه و وسایل مایکل رو هم بگیرن. توی خونش یه دفترچه خاطرات پیدا میکنن که توش چیزهای عجیبی نوشته بود. مثلا یه جاش نوشته بود بوی قتل‌های مخفی بسیار بوی خوبیه. یه حالتی که مثلا داره اشاره میکنه به قتل انجام دادن و نفهمیدن بقیه خیلی براش لذت بخشه. یه همچین منظوری داشت. این دفترچه خاطرات اولین چیزی بود که پلیس تونسته بود پیدا کنه و برای قتل‌هاش بر علیهش استفاده کنه. تمام این دفترچه خاطرات پر بود از متن‌هایی که اشاره می‌کرد چقدر قتل انجام دادن رو دوست داره و گرفتن جون آدم‌ها به اون این احساس رو میده که زنده است و تمام این متن‌ها هم با دستخط خودش بود. حتی اونا انگیزه مایکل رو هم از این قتل‌ها فهمیده بودن دیگه و با داشتن انگیزه دادگاه خیلی بهتر جلو میرفت. انگیزش چی بود؟ اگر براتون توی متن‌هایی که نوشته جا نیفتاده، میل بکشتن. میکشت چون حس بهتری پیدا میکرد. به گفته خودش آدم‌ها رو میکشت چون اینجوری احساس زنده بودن میکرد. وقتی میدید یک نفر داره میمیره، براش مثل یک تولد دوباره واسه خودش بود. میدونید یه حالت خیلی عجیبیه، حالتیه که سایکوپت‌ها فقط بتونن درک کنن، ولی خب این هم انگیزه است. همچنین مایکل یک عالمه متن و عکس و مقاله به در و دیوار خونش زده بود در رابطه با مرگ، زجر کشیدن و کشته شدن آدم‌ها که این هم به خودی خود خیلی عجیبه. مردم به در و دیوار خونشون عکس طبیعت و نقاشی میزنن، مایکل برداشته بود عکس شکنجه شدن و زجر کشیدن و کشته شدن آدم‌ها رو زده بود. یه چیزی که برای پلیس جالب بود این بود که مایکل برعکس خیلی از قاتلین سریالی که کودکی و حتی بزرگسالی خیلی بدی داشتن، بسیار زندگی خوبی داشت. همونطور که براتون تعریف کردم، یادتون هست دیگه، زندگیش پر بود از موفقیت، پر بود از جذابیت ظاهری و توجه از سمت آدم‌ها.
اتفاقا پلیس راجع به این موضوع هم میره تا تحقیق انجام بده. میرن توی محله‌های قدیمی که مایکل قبلا با خانواده‌اش زندگی می‌کرده یا حتی توی دوران جوونیش زندگی می‌کرده، با همسایه‌هایی که ثابت بودن صحبت می‌کنن و یک چیز عجیب رو از تمام محله‌ها میشنون. همسایه‌ها میگن هر زمان که مایکل این چند سالی که مثلا توی این محله زندگی می‌کرد، عین اون چند سال ما حیوان خونگی‌هامون یکسره گم می‌شدن. و به محض اینکه مایکل از اونجا نقل مکان میکرد میرفت به جای دیگه، این موضوع حل میشد. و خب این خیلی عجیبه، مثلا پلیس میرفت توی اون یکی منطقه، اون همسایه ها هم همینو میگفتن. این به ما داره میگه احتمال خیلی زیاد مایکل حیوان خونگی ها رو میدزدیده و یک بلایی سرشون میآورده، حیوان آزار بوده، قاتل حیوانات هم بوده در واقع. ببینید مایکل هیچ جا ذکر نکرده، اعتراف نکرده که آره من حیوان ها رو کشتم، اما یک مقدار اگر با هوش و چشم باز نگاه کنیم به این موضوع، با توجه به این شخصیتی که از این آدم میبینیم، این آدمی که وای میسه بالای سر مقتولش و ببینه که داره میمیره، زجر کش شدنش رو ببینه لذت میبره، ماده‌ای تزریق میکنه که طرف با زجر بمیره چون دیدن زجر کشیدن آدم ها براش لذت بخشه. خب به ما چی میگه؟ میگه احتمال خیلی زیاد حیوان ها رو هم میکشت. یک هفته دیگه قرار مایکل از زندان آزاد شه و پلیس الان 100% مطمئن بود که مایکل یک قاتل خونسرد سایکوپته و بسیار برای جامعه خطرناکه و هرگز نباید از زندان خارج شه، چون به محض آزادی مجدد قتل‌هاشو شروع میکنه. ما سال 2000 هستیم. مایکل الان کلی خوشحاله که دوران محکومیتش به زودی تموم میشه و باز میره سراغ قتل تا اینکه دادگاهاش به جرم کشتن 4 بیمار شروع میشه. توی دادگاه ازش میپرسن فکر میکنی گناهکاری یا بیگناه؟ و مایکل میگه گناهکارم. چرا قبول میکنه به گناهکاری؟ که از اعدام جلوگیری کنه و شاید بعدها چند سین رو داشته باشه که آزادی مشروط بگیره. مایکل در طول دادگاهاش بسیار بی‌احساس بود، درست مثل یک مجسمه. حالا اگر براتون عجیبه چرا فقط واسه 4 تا قتل کشوندنش دادگاه، چون فقط برای اون 4 تا قتل تونستن مدرک بر علیهش پیدا کنن، مدارک فیزیکی که تو دادگاه بتونن ارائه بدن دیگه. به مایکل حبس ابد میدن بدون امکان آزادی مشروط و میفرستنش به یکی از زندانهای فوق امنیتی. FBI معتقد مایکل بیش از 60 نفر رو به قتل رسونده، یعنی حداقل 60 نفر رو این آدم در طول رزومه پزشکی و کاری و زندگیش کشته. به بالا دیگه، اون حالا دیگه بالاتر از 60 واقعا مشخص نیست، چون خود مایکل نیومده دقیق اعتراف کنه بگه آره درسته مثلا من فلان قدر آدم رو کشتم، و فکر میکنم شاید واقعا خودش هم یادش نیست. اینقدر قتل انجام داده از یه جایی به بعد. بعضی از قاتل‌های سریالی وقتی تعداد مقتولینشون خیلی زیاد میشه، شمارش از دستشون خارج میشه. توی زندان بهش پیشنهاد درمان برای روانش رو میدن، اما از رفتن به جلسات تراپی و خوردن قرص‌های مخصوص خودداری میکنه، مثل خیلی از قاتل‌های سریالی و سایکوپت دیگه. چون اینجور افراد معتقد هستن که هیچ چیز راجع به ما اشتباه نیست، آدم‌های دیگه مشکل دارن و ما نابغه ایم. مایکل حتی توی زندان هم چند بار تلاش میکنه تا زندانی‌های دیگر رو مسموم کنه. پرونده مایکل سوانگو به اتمام رسید. پرونده قاتلی که فکر میکرد نابغه است، دست نیافتنیه، ولی اشتباه میکرد. مایکل هنوز زنده است، 70 سالشه و توی زندان، قرار هم نیست هرگز رنگ آزادی رو ببینه. مثل همیشه دلم میخواد نظر شما رو در رابطه با این کیس بشنوم. ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. یادتون باشه اگر سابسکرایب نکردید همین الان میتونید دکمه سابسکرایب رو بزنید. درست آخر پرونده است ولی بازم دیر نشده. ماهی و هر وقت غذا بگیرید تازه است. اگر یادتون رفته لایک کنید، لایک شما خیلی من رو خوشحال میکنه. من دیگه کم کم برم تا چارلی بیشتر از این اسباب بازیاشو نیاورده و اینجا رو تبدیل به اسباب بازی فروشی نکرده، چون که حوصله‌اش سر میره اسباب بازی میاره، من کات میدم باش بازی میکنم، شما این چیزا رو نمیبینید و باز دوباره میام میشینم واسهتون رکورد میکنم. دیگه روزایی که با چارلی رکورد میکنم این دردسرها رو هم ما داریم. البته دردسر که نیست، واسه من شیرینه حضورش. قطعا شما هم دوستش دارید، از کامنتاتون میدونم. ممنون با من همراه بودید. منتظرتون هستم که توی پرونده بعدی صحیح و سالم ببینمتون.